اینا رو بپوش و حاضر شو. عاقد و شاهد دارن میان. جنازمو میتونی با خودت ببری رحیم، اما نمیتونی با هم ازدواج کنی. جانان لجبازی نکن. دستمو ول کن. بس کن. کسی نیست رحیم، کسی اونجا نیست لطفاً. اصلا نمیدونم جانان کجاست. نورین فکر میکنی رحیم جانانو کجا برده؟ باور کن عقلم به جایی قد نمیده اسکندر. نمیدونم با این کار چیو میخواد ثابت کنه. من که فکر میکنم تو همه چیو میدونی. شاید هم با رحیم همدستی. منظورت چیه؟ چرا باید ازش حمایت کنم؟ دفعه پیشم تو ازش حمایت کردی. اون فقط یه اشتباه بود، به خاطرشم شرمندم. اما باور کن من واقعا هیچی نمیدونم. درباره چی حرف میزنین؟ نکنه واقعا چیزی میدونین که من نمیدونم. یه لحظه اسکندر، بگو. رحیم یه خونه داره که به اسم مادرشه. معمولا تنهایی میره اونجا. خودش یه بار بهم گفت. آره. آدرس خونه ی رحیمو میدونی؟ آره میدونم. بریم. تو مراقب عایشه باش تا بریم و برگردیم.